فکر شما دوستان عزیز دلوار سفرов خودش خبر دارد که توسط ذهن صنعی ویدیوی آن را ساختند و حتی آواز او را گذاشتند. دوستان اینها قلابانی میباشند که از دولت بیرون جایگیر شده اند و توسط اینستاگرام و فیسبوک مردم را به تلگرام کانال دعوت میکنند. از نام ستاره های مشهور، انسان های منصبدار و انسان های پولدار مردم را دعوت میکنند به تلگرام کانال. وقتی که مردم به تلگرام کانال آنها داخل میشود، نام آنها از نام دین میگیرند، نام های کانال خود را سهراب میگذارند، زینب میگذارند، حلال میگذارند. همین گونه میکنند که گویا که پول حلال به مردم میدهند. وقتی که مردم اینها را میشنوند و آنها را زود باور میکنند، با تلگرام کانال آنها داخل میشود، آنها پیشنهاد میکنند که خب یک مقدار مبلغ گذار در یگان پلتفرم و پول شما زیاد میشود. وقتی که اینها میگذارند، بعد یک چند لحظه آنها پول را زیاد کرده یک مرتبه به مردم میپرتویند و دفعه دیگر وقتی که مردم به آنها پول میپرتوید، پلتفرم آنها دیگر پول را بر نمیگرداند. به همین خاطر آنها میگویند که باز پرتو تا اینکه سایت شما گشوده شود و همین گونه ده ها مرتبه مردم پول میپرتویند تا اینکه پول های خود را برگردانند. اما متاسفانه تا اندازه میرسد که صدها هزار پول آنها طلب میکنند، بعد گشوده میشود میگویند و این گونه میشود مردم اوج الکی خسته میشوند و مراجعت میکنند به بسیار انسان ها که ما همین گونه کردیم. دوستان این پول ها را دیگر برگردانیده نمی شود، چون که این پول ها الکی به واسطه بیرژه ها به دیگر دولت ها رفته است، آنها را برگردانیده نمی شود و بعد یک چند روز باز خود اینها برای همین مردم می نویسند که گویا آنها حقوق شناس هستند، یعنی آنها ژورنالیست هایی هستند که پول ها را برمیگردانند و باز چی دعوت میکنند؟ میگویند یک مقدار پول پرتو، ما پول های شما را همگی کرده برمیگردانیم و این پول ها را میگیرند به همین نصف میشوند. دوستان خود، دیگران و پول ها و همه مال های خودتان را حفظ کنید. باقی در پناه الله باشید.